درود بر جنگاوران مدرن و شما مخاطب ارجمندی که این پیام رو پیدا کردید. اینجا نوالیسم مدرنه، تنها کانال رسمی که با تمرکز بر آموزه های دون خوان و دون کارلوس به پژوهش های متافیزیکی در رابطه با سیستم معرفتی و جهانشناختی جادوگران و بینندگان مکزیک باستان میپردازه. خب میدونیم که کالبد انرژی انسان تمامیت هستی اوست. تو این ویدیو قرار دو مفهوم کلیدی فنی که برای درک معنای کالبد انرژی مورد نیاز هست رو ارائه کنیم خدمتتون. ببینید بچه ها، قبل از هر چیز من یه نکته‌ای در مورد کتاب‌های کاستاندا بگم. اصلاً بلا استثنا تمامی آثار کارلوس کاستاندا چند بار باید مطالعه بشه تا بتونی با مفاهیم نوالیسم به طور باطنی ارتباط برقرار کنی. مطالب نوالیسم در هم تلفیق و مرتبطه. مثلا مقوله قصر رو میخوای بگی نمیشه به تونال مثلا نپردازی، یا مقوله تونال و نابال رو میخوای بگی باید تئوری ساحران رو بگی، بعد از اون طرف دقت دیدن رو بگی، بعد انرژی این طرف فیوضات عقاب، بعد ادراک پیوند با این مفاهیم فنی همه در هم تلفیقن. درسته؟ با توجه به اینکه جلسه ها در مورد هالیوود انرژی هستش نمیتونیم به دیدن نپردازیم. وقتی که دیدن هم بخوایم بگیم نمیشه از وسط شروع کرد، چون میدونید دیگه مسیر معرفت اصلا از وسط ماجرا شروع میشه. بنابراین ترجیح دادم به عنوان استارت و شروع ماجرا بیام قضیه تونال و نابال رو باز کنم. حالا نمیخوام روش متمرکز شم دیپ شم، چون خودش اصلا یه بحث جداگانه هست. یه حداقل 2-3 جلسه فرض مثال میبره تا تونال و نابال رو بگیم. اما با این حال یه مقدمه از تئوری ساحران کهن بخوایم که چیزی در دسترسمون باشه بتونیم بحث رو پیش ببریم، من یه اشاره میکنم. ببینید، در تئوری ساحران از کیهان، جادوگران عهد عتیق، این میراثداران معرفت خاموش، برای اینکه بیان دانشی رو که بهش دست پیدا کردن به شکل منتظم عبارت بندی کنن و در اختیار سالکان نوآموزان و مبارزان جدید قرار بدن، ناچار بودن خب یک سیستم معرفتی رو تدوین کنن دیگه. خب واضح هستش که این تدوین 2 بعد داره، یه بعد تئوریتیک داره، یه بعد عملی، نظری و عملی. بنابراین اومدن از 2 مفهوم کلیدی تونال و نابال شروع کردن. همونطور که توی کتب کارلوس کاستاندا هست همتون میدونید دیگه. تونال رو اومدن گفتن هر آنچه که تفسیر پذیر باشد، هر آنچه که تفسیر پذیر باشد در چارچوب تونال معنا پیدا میکنه. از چه خیلی واضحه دیگه. صبح که از خواب بیدار میشیم تمام چیزهایی که ما در این دنیا در حالت آگاهی بیداری روزمره باش و سر و کار داریم جزو قلمرو به تونال محسوب میشه. همین گوشی، همین لپتاپی که دست ماست، این بدنی که داریم، هر چیزی که در این دنیای فیزیکی قابل لمس و دیدن، ملموس، مادی، اینها و کل این جهان فیزیکی همه میره زیر مجموعه تونال قرار میگیره. و همینطور مفاهیم تفسیری که مرتبط با این اشیاء فیزیکی هست، مثلا ذهن، مثل مفهوم عدد، مثل مجموعه، مثل خود اسامی، مثل مفاهیم مجردی که اینها رو تفسیر میکنن. بنابراین این تعریف جامعه. وقتی که ما میگیم تونال، پس تونال با تفسیر ساخته میشن. اوکی؟ ساحران اومدن برای اینکه این تئوریش رو بفهمونند به شاگردانشون، گفتن که چیز دیگری وجود دارد که تونالمند نیست. این اولین اصل تئوری ساحرانه. در واقع چیزی وجود دارد که در حوزه تونال قرار نمیگیرد. همین قضیه یعنی چی؟ تونال تعریفش چی بود؟ یعنی تفسیر پذیر دیگه. این میگه چیزی وجود دارد که تفسیر پذیر نیست. چون تفسیر پذیر نیست دیگه توضیحش ندادن، یعنی در حد تفصیل در واقع سعی کردن با داری کنن ازش. شما میبینید که کارلوس کاستاندا چقدر دون ویسنته رو تحت فشار قرار میده، از دونقان که دیگه هیچی ولش نمیکنه.
اینها همش سر باز میزنن و تفسیر نمیکنن. چرا؟ چون وقتی نابال رو بیای تفسیر کنی به تناقض منجر میشه. واسه همینه که خیلی اومدن یه عالم تناقض پیدا کردن از آثار کارلوس کاستاندا. یه گونی تناقض استخراج کردن. به قول دونگنارو باید بین جایزه نوبل داد. از همون اول تناقضش واضح و مبرهنه. واسه همینه که میگیم نابال رو تفسیر نکنیم. پس چه بکنیم؟ اینجاست که وارد قلمرو نابال که میشیم فقط عمل و تجربه مستقیم ملاکه. نابال ها برای اینکه این مقوله رو بفهمونند که این چیز که هست ولی در تونال نیست، در چارچوب یک سری استراتژی های عملی، حالا سفر اقتدار می بردن اینا رو، از گیاهان قدرت گرفته رویا بینی و موارد انضباط که بهش خواهیم پرداخت، تحت یک سری چنین استراتژی های عملی این قضیه نابال رو به درک سالک میرسوندن که آقا جان قضیه از چه قراره. بنابراین روشنه که وقتی که بحث از نظریه ساحران کهن میشه، ما با یک تئوری ساینتیفیک سر و کار نداریم. پس تا اینجا میپذیریم برای اینکه تئوری ناوالیسم رو بخواید درک کنیم چیزی وجود دارد که در تونال نیست. کارلوس کاستاندا مثلا سوال میپرسه ناوال آیا همون ذهن؟ میگه نخیر. مثالش رو حتما یادتون هست دیگه. دون خوان و کارلوس کاستاندا سر یک میز غذاخوری توی محیط رستوران بودن. بعد دون خوان عناصر اون میز رو روی هم میچینه و میگه اینها مربوط به جزیره تونال هستند. اجزای جزیره تونال هستند. به این شکل براش مثال میزنه. بله، به همین ترتیب وقتی که ما روی کره زمین در حالت آگاهی روزمره قدم میزنیم، یعنی در جزیره تونال داریم گام برمیداریم. اصطلاحاً بهش میگن جزیره تونال. ما با دقت اول این جزیره تونال رو ادراک و مشاهده میکنیم. چیز دیگری وجود دارد، اون چیز رو فقط نامگذاری کردن. بهش گفتن ناوال یا قصد یا روح یا اقتدار یا تجرید. چون تفسیر نمی کنیم برابر این یه چیز مجهول فعلا وارد قلمرو عملی دیگه میشه. حالا بعضیا میگن نمیدونم ناوال از ازل تا ابد جاودانه است و اینا باز تفسیر میشه. بعد ممکنه تناقض پیدا کنه با قوانین ناوال. مثلا توی کتاب هدیه عقاب می‌بینیم یه قانون داریم میگه عقاب خالق ناوال است. عقاب به توسط قصد سرنوشت موجودات زنده رو رقم میزنه. موجود زنده رو خلق میکنه، آگاهیش رو رشد میده و نهایتاً آگاهی رشد پیدا کرده رو میبلعه. این سازوکار عقابه، از خودش آگاهی پیدا کنه. حالا بحثش رو در یه جای دیگه میگم. فقط صرف این که بگم ناوال رو بهتره که تفسیر نکنه. اون توضیحاتی هم که دون خوان میده دقت بکنید، اصلا جایی پیدا نمی‌کنید تئوری بخواد بگه. فقط در خرامش‌های اقتدار، در موارد عملی، جایی که به شکار قدرت میرن، جایی که دونگنارو میره بالای درخت نمایش اقتدار انجام میده، اونجا به شکل عملی بله توضیح میدن. هرچند که در حین عمل باز هم دون خوان امتناع میکنه که نه نباید تفسیر بشه و اینجور داستانا. خب بچه‌ها، تا اینجا دو مفهوم تونال و ناوال رو به عنوان مقدمات لازم برای تعریف کالبد انرژی در کانتکست نظریه جادوگران مکزیک باستان بررسی کردیم با هم. تو ویدیوهای بعدی به خود کانسپشن کالبد انرژی خواهیم پرداخت. در پایان اگه علاقه‌مند به مباحث مرتبط هستید لطفاً کانال ناوالیسم مدرن رو سابسکرایب کنید. با لایک یا دیسلایک کردن ویدیو کمک میکنید تا این دانش هرچی بهتر و بیشتر در دسترس منتخبین رو قرار بگیره. یادتون نره که پرسش‌های ارزشمند خودتون رو هم برامون کامنت کنید تا هرچی زودتر با پاسخ دادنشون در حد اقتدار انجام وظیفه کرده باشید. همچنین برای کسب اطلاعات بیشتر پیرامون معرفت ناوالیسم مدرن، آثار، کتب و دوره‌های آموزشی مربوطه میتونید ما رو در شبکه‌های اجتماعی دنبال بفرمایید. به امید دیداری دوباره، باشد که در مسیر دل پایدار بمونید.